به این فکر کردی که اگه همین الان سوار یه ماشین بشی و فقط چند ساعت از مرزهای ایران دور بشی به جایی برسی که قانونهای دنیا توش فرق داره؟ جایی که اطرافش رو یکی از مذهبی ترین مناطق دنیا گرفته، اما مردمش نه مسلمونن، نه مسیحی، نه یهودی. دارم درباره قبیله باستانی صحبت میکنم که بیش از 3000 سال با همین قانون رو داره زندگی میکنه. قبیله‌ای وسط کوههای هندوکش پاکستان، جایی که زنها آزادیایی دارن که شاید توی شهرهای مدرن دنیا هم پیدا نشه. تصور کن توی جامعه‌ای داری زندگی میکنی که اگه یه زن متأهل از مرد دیگه خوشش بیاد میتونه بدون هیچ ترس و قضاوتی شوهرش رو عوض کنه. فقط کافیه شوهر جدید چند تا گاو و گوسفند به شوهر قبلی بده. عجیبه؟ 100%. ولی این فقط شروع ماجراست. چجوری وسط یکی از سفت و سخت‌ترین نقاط مسلمون دنیا یه جزیره کوچیک از آزادی، شرابسازی و رقص و شادی دووم آورده؟ اونم قبیله‌ای که برخلاف مردم اون منطقه چشمای رنگی و چهره‌های اروپایی برای خودشون دارن. امروز میریم سراغ دره‌های مخفی کلاش، جایی که یه بیماری عجیب بچه‌ها رو با غروب آفتاب فلج میکنه و با طلوع دوباره سرحالشون میکنه. تا آخر ویدیو با هم باشین چون قول میدم چیزایی رو قراره بشنوین که تا حالا جایی نشنیدید. وقتی اسم پاکستان میاد ذهن همه میره سمت خیابونای شلوغ اسلام آباد و مردهایی با ریش‌های بلند و فضای کاملا مذهبی. اما نقشه رو باز کن و برو سمت شمال غرب کشور نزدیک مرز افغانستان وسط کوههای سخت چیترال. اونجا سه تا دره پنهان وجود داره به اسم بمبوروت، رامبور و بیریو. دره‌های پر از باغ‌های گردو و توت با رودخونه‌های یخی که از دل کوه‌های هندوکش سرازیر میشن. این سه تا دره خونه یکی از عجیب‌ترین اقلیت‌های دنیاست، مردم کلاش. کل جمعیتشون فقط حدود 4000 نفره، یعنی کمتر از ظرفیت یه ورزشگاه کوچیک. این جمعیت کوچیک قرن‌هاست مثل یک جزیره وسط اقیانوس‌های طوفانی دوام آوردن. دور و برشون رو میلیون‌ها نفر با باورهای مذهبی شدید گرفتن، اما کلاشا با تمام وجود سنتاشون رو نگه داشتن. این کار اصلاً راحت نبوده. بارها به این درها حمله شده، معبداشون رو خراب کردن و فشار آوردن که دینتون رو عوض کنید. حتی بخشایی از همسایه‌هاشون که قبلا کافرهای سرخ هم بهشون میگفتن به زور مسلمون شدن و منطقه‌شون شد نورستان. اما این 4000 نفر مثل صخره‌های هندوکش سر جاشون وایسادن. حالا دین مردم کلاش چیه و چرا انقدر سرش بحثه؟ از نگاه یک کلاشی کوه‌ها، رودخونه‌ها، درخت‌ها و صخره‌ها همه روح دارن و باید بهشون احترام گذاشت. و هر کدوم یه خدای جدا دارن و هیچ نیازی به پیامبر یا کتاب مقدس حس نمی‌کنن. عبادتشون چجوریه؟ برخلاف خیلی از ادیان که پر از گریه و مناسک سخته، عبادت کلاش با رقص و موسیقی و لباس رنگی و نوشیدن شراب همراهشه. حالا فکر کنید که جای همسایه‌های مذهبی این قبیله باشی. دیدن جامعه‌ای که توش الکل ساخته میشه و زن و مرد کنار هم میرقصن برای اونها مثل یک گناه بزرگه. به همین خاطر کلاشا قرن‌ها زیر سنگین‌ترین فشارا بودن اما هیچ وقت تسلیم نشدن. همین موضوع باعث شده که اونا رو یکی از جذاب‌ترین سوژه‌های توریستا و دانشمندا بکنه. یکی از چیزایی که با همون نگاه اول مغزتو داغون میکنه قیافای این مردمه. تو وسط آسیا و کنار قبیله‌های پشتون قدم میزنی یهو یه بچه‌ای رو میبینی با چشمای آبی و سبز، موهای بور یا خرمایی و پوست سفید. انگار همین الان از یه روستای کوهستانی سوئیس یا یونان اومدن بیرون. این تفاوت ظاهری انقدر زیاده که سالها دانشمندا سرش بحث میکنن. معروف‌ترین افسانه هم که خود کلاشا بهش افتخار میکنن اینه که اونها نوادگان سربازهای اسکندر مقدونیان. میگن وقتی اسکندر حدود سال 320 که برای قبل از میلاد بود به این منطقه رسید، چند سرباز زخمی و خسته تو این دره‌ها موندن، با زنهای محلی ازدواج کردن و این ژن اروپایی رو نسل به نسل انتقال دادن. آزمایش‌های دی ان ای هنوز نتونسته این داستان رو کاملا ثابت بکنه و بعضیا میگن که این فقط نتیجه قرن‌ها زندگی جداگانه از بقیه دنیا توی کوهستانه. اما وقتی به لباس‌ها و نقشه‌های روی معبدها و چهره‌های این مردم نگاه می‌کنی، دلت می‌خواد افسانه اسکندر رو باور کنی. حالا بریم سراغ جذاب‌ترین بخش زندگی کلاشا، یعنی جایگاه زنها. تو منطقه از دنیا که زن بودن یعنی محدودیت و پوشش سخت، زن‌های کلاش مثل پروانه‌های رنگی توی دره‌ها آزادانه می‌چرخن. لباس سنتیشون یه شاهکاره که یه پیراهن بلند سیاه با گلدوزی‌های پر از رنگ زرد و قرمز و نارنجیه و یه سربند سنگین پر از مهره و صدف و به اسم پچوس.
اونا هیچ وقت صورتشون رو نمیپوشونن و با اعتماد به نفس کامل توی همه کار اجتماعی شرکت میکنن. اما چیزی که واقعا دنیای مدرن رو شگفت زده میکنه آزادی انتخابشونه. ازدواج توی فرهنگ کلاش بر پایه عشق و انتخاب خود دختره، نه اجبار خانواده. یه رسمی هم دارن به اسم الینگ، یعنی اگه یه دختر و پسر جوان با هم عاشق بشن بدون اینکه منتظر رضایت خانواده بمونن، با هم فرار میکنن و بعدش هم خانواده پسر میره با خانواده دختر صحبت میکنه و موضوع رو رسمی میکنن. ماجرا همینجا هم تموم نمیشه. اگه یه زن کلاشی بعد از چند سال زندگی مشترک حس کنه دیگه عشق سابقش رو با شوهرش نداره و دلش پیش کسی دیگه میتونه راحت و علنی با مرد جدید بره و فرار کنه. تو فرهنگ کلاش این کار نه جرمه نه باعث آبروریزیه. فقط یه قانون ساده دارن: شوهر جدید باید 2 برابر هزینه عروسی شوهر اول رو که معمولاً با چند تا گاو یا گوسفند جبران میکنه جبران بکنه. با این کار رابطه قبلی بدون کینه تموم میشه و رابطه جدید رسمی میشه. این سطح از آزادی و احترام به خواست قلبی آدم‌ها و وسط یک منطقه کاملا مرد سالار که بیشتر شبیه معجزه است و واقعیت. اوج این آزادی رو توی جشن بهاری جوشی میبینید، جایی که دخترها و پسرهای جوان کنار هم میرقصن و آواز میخونن و شریک زندگیشون رو انتخاب میکنن. این آزادی‌ها به این معنا نیستش که زندگی زنهای کلاشیش قانونی نداره. یه رسم عجیب دارن به اسم باشالی، یه ساختمون بزرگ و جدا که خارج از روستا هم ساخته میشه. طبق باور سنتی زنها توی دوران قاعدگی یا ماهای آخر بارداری توی حالت خاص و به نظر اونها ناپاکن و نباید با بقیه مخصوصا مردها و جاهای مقدس تماس داشته باشن. به همین خاطر این مدت رو میرن باشالی و اونجا زندگی میکنن. شاید فکر کنید که یه نوع تنبیهه، اما وقتی از زنهای کلاشی بپرسی نظرشون فرق داره. اونا باشالی رو یه فرصت میدونن که یه استراحت اجباریه و از کارهای سنگین روزمره رهایی پیدا میکنن. خانواده ها برای اونها غذا میارن و زنها دور هم جمع میشن و آشپزی میکنن و گپ میزنن و یه جوری خلوت زنونه دارن. بعد از تموم شدن این دوره هم یه غسل سنتی انجام میدن و با جشن به خونه‌شون برمیگردن. حالا بریم سراغ مردای کلاش. پسرها باید از فیلتر سخت رد بشن تا جامعه اونها رو به عنوان مرد بالغ بشناسه. وقتی پسرها به سن نوجوانی میرسن برای مدتی از روستا میرن بالای کوههای وحشی هندوکش. اونجا نه خبری از خونه و راحتیه، نه اینترنت، نه غذای آماده. این پسرها باید تنها یا توی گروه‌های کوچیک گله بز رو هدایت بکنن، توی غارها یا پناهگاه‌های سنگی بخوابن و توی تمام این مدت فقط شیر بز و گوشت بز باید بخورن. بعد یاد بگیرن چجوری سرمای شدید رو تحمل بکنن، توی مسیر خطرناک راه پیدا کنن و گله رو از گرگ و پلنگ نجات بدن. این دوره سخت شخصیتشون رو مثل فولاد آب دیده میکنه. وقتی سالم برگردن دیگه اون بچه قبلی نیستن. حالا مهارتی دارن که برای بقای قبیله حیاتیه. فقط بعد از این دوره اجازه دارن توی جشن‌های بزرگ و مقدس چاموس شرکت کنن و رسما مرد کلاشی بشن. یکی از عجیب‌ترین چیزهایی که اسم دره کلاش رو سر زبون‌های دنیای پزشکی انداخته ماجرای واقعی و ترسناکه به اسم بیماری روز و شب. این داستان مربوط به 3 برادر کلاشی به اسم شعیب، رشید و الیاس. اینا توی یه روستای میانکندی زندگی می‌کردن. این برادرها وقتی که صبح خورشید طلوع می‌کرد کاملا سالم و پر انرژی بودن و میدویدن و میرفتن این ور و غذا می‌خوردن و بازی می‌کردن، اما به محض اینکه خورشید غروب می‌کرد انگار یک کلید توی بدنشون خاموش می‌شد و هر 3 به طور ناگهانی فلج می‌شدن. نمیتونستن دست و پاشون تکون بدن، چشماشون بسته می‌شد، حرف نمی‌زدن و توی حالت کما می‌رفتن. تیم‌های پزشکی از سراسر دنیا اومدن و این بچه‌ها رو معاینه کردن. اول فکر کردن بدنشون به نور خورشید وابسته است، اما وقتی بچه‌ها رو توی یه اتاق کاملا تاریک گذاشتن با تعجب دیدن که اونها توی تاریکی هم دارن خیلی سالم بازی میکنن. یعنی بیماری اونها ربطی به نور نداره، بلکه دقیقاً به ساعت بیولوژیک شب وصل بوده. این موضوع هنوز یکی از رازهای دنیای پزشکی و بعضی محلی‌ها اون رو به نیروی ماورایی کوهستان ربطش میدن. صحبت از ماورایی هم که بخواد بشه، توی باور کلاش‌ها حیونا نقش عجیبی دارن. یکی از مقدس‌ترین موجودات برای اونا کلاغ سفیده. بله، کلاغ سفید چیزی که توی طبیعت خیلی نادره. کلاش‌ها باور دارن که کلاغ سفید پیام‌آور مستقیم خدایانه. افسانه‌ها میگن این کلاغ اول سیاه بوده، اما به خاطر وفاداریش به خدا به رنگ سفید در اومده تا نماد پاکی باشه. توی آخر زمستون توی جشن کایاک تمام مردم روستا جمع میشن و ترانه‌های قدیمی میخونن و از کلاغ سفید میخوان دعاهاشون رو برای سلامتی، برکت و محصول خوب به خدا بالای کوه‌ها برسونه. اگه کلاغ سفید دعا رو قبول کنه سال جدید سال پر از موفقیت میشه. حالا بریم سراغ یکی از هیجان انگیزترین بخش فرهنگ کلاش، شراب.
تو پاکستانی که خرید و فروش و خوردن الکل برای مسلمونا قانونا ممنوعه و مجازات سنگینی هم داره، دولت یه استثنا برای کلاشو گذاشته. اونا اجازه دارن از انگورهای دره‌های خودشون شراب سنتی بسازن. برای کلاش‌ها شراب فقط یه ابزار مستی نیست، یه مایه مقدسه، نمادی از شادی و برکت و پیوند با نیاکانشونه. تو پاییز خانواده‌ها با هم دیگه به تاکستان میرن، انگورها رو با دست میچینن و توی حوضچه‌های سنگی با پا له میکنن تا آبشون رو بگیرن. بعد توی خمره‌های سفالی ذخیره‌اش میکنن و این شراب باید برای جشن‌های زمستونی آماده باشه. وقتی که جشن چاموس شروع بشه، شراب رایگان بین همه تقسیم میشه. دور تا دور آتیش بزرگ حلقه میزنن، جامشون رو بالا میبرن، به خدایان درود میفرستن و تا سپید دم میرقصن. رسم دیگه که خیلی عجیبه، نحوه برخوردشون با مرگه. کلاشا برای مردهاشون گریه نمیکنن. از اون نگاهایی که مرگ پایان زندگی نیست. روح به دنیای دیگه میره و به نیاکان میپیونده. به همین خاطر مراسم تشییع جنازه بیشتر شبیه جشن تا عزاداری. وقتی کسی فوت میکنه بدنش رو با لباسهای نو میپوشونن، عطر میزنن و وسط روستا میذارن. تمام اهالی با ساز و دهل جمع میشن، دور جنازه میرقصن، آواز میخونن، خاطرهای خوبش رو تعریف میکنن و شراب میخورن. توی گذشته مرده ها رو توی تابوت‌های چوبی روباز توی قبرستون‌های باز میذاشتن تا طبیعت بدنشون رو به خودش برگردونه. امروز به خاطر مسائل بهداشتی دفن کردن رو تا حدودی پذیرفتن. برای کلاشا این مدل خاکسپاری یه جوری خداحافظیه، یه جشن آخر برای کسی که داره میره، نه یه پایان غمناک. تو ادامه این نگاه به مرگ یه مراسم رازآلود دارن به اسم مانداک که روز 6 جشن چاموس برگزار میشه. روز تغذیه ارواح. کلاشا باور دارن این روز مرز بین زنده ها و مرده ها بین میره و روح نیاکانشون از قبرستون بلند میشن و به خونه های قدیمی خودشون برمیگردن تا با بچه‌ها و نوه‌هاشون غذا بخورن. وقتی آفتاب غروب میکنه، زنهای روستا یه نوع نون گردوی مخصوص میپزن و کدو تنبل و کباب میکنن. بعد همه درها و پنجره‌ها رو محکم میبندن، چراغا رو خاموش میکنن و فقط نور کم آتیش میمونه. ریش سفیدای خانواده با صدای بم اسم ارواح نیاکان رو صدا میزنن و اونها رو به خونه دعوت میکنن. سبدهای غذا رو وسط اتاق میذارن. برای چند ساعت سکوت کامل همه جا رو فرا میگیره تا ارواح در آرامش غذاشون رو بخورن. حالا هوای مراسم انقدر سنگینه که حتی توریستایی که از دور دیدنش میگن مو به تنشون سیخ شده. توی این جامعه حتی راه احوال پرسی با بقیه دنیا هم فرق داره. مثلا دخترای جوان کلاش وقتی بعد از چند روز همدیگر رو میبینن توی کوچه‌های روستا برای سلام دستای همدیگر رو میبوسن. این کار نشون دهنده دوستی پاک و احترامیه که قبیله برای اعضاش داره. یه مهمون نوازی و گرمی انقدر معروفی که هر توریستی به این در رو پا بذاره حس میکنه وارد خونه خودش شده. کلاشا غریبه ها رو غریبه نمیدونن، بلکه مهمونایی میدونن که خدا فرستاده تا برکت رو به درشون بیاره. اما متاسفانه دنیای مدرن مثل بقیه جاهای دنیا داره فرهنگ کلاش هم بهش آسیب میزنه. با ورود جاده، موبایل، اینترنت و هجوم توریستا فرهنگ کلاش در خطره. از طرف دیگه فقر شدید توی دره‌ها و تبلیغات گروه‌های مذهبی تندرو باعث شده که هر سال چند تا جوان کلاش برای فرار از فقر یا فشار روانی دین باستانی خودش رو رها کنه و مسلمون بشه. وقتی کلاش مسلمون میشه باید لباسای سنتیشو در بیاره، رقص و موسیقی رو کنار بذاره و ارتباطشو با قبیله قطع کنه. یعنی مرگ تدریجی یه فرهنگ چند هزار ساله مهم. فعالان فرهنگ دنیا تلاش میکنن که دره‌های کلاش رو به عنوان میراث جهانی یونسکو ثبت کنن تا جلوی نابودی این جواهر باستانی رو بگیرن. دیدن جامعه‌ای مثل کلاش یادمون میاره که چقدر تنوع فرهنگی توی دنیا زیباست و انسان‌ها چطوری میتونن با وجود تمام تفاوت‌ها قرن‌ها در صلح و کنار طبیعت زندگی بکنن. و کلاش‌ها به ما اینو یاد میدن که میشه وسط سخت‌ترین شرایط، وسط کوههای سرد و خشن بازم رقصید و شاد بود، به زنها احترام گذاشت و عشق رو فراتر از هر مرز قانونی دید. داستان دره کلاش داستان بقا و پیروزی روح انسانه. وقتی به چشم‌های روشن بچه‌ها و لبخند زدنشون نگاه می‌کنی، آرزو می‌کنی که این دره‌های جادویی کاش برای همیشه از شر دنیای مدرن در امان بمونن. شاید قصه کلاش یه یادآوریه که هنوز گوشه‌ای توی این دنیا رنگ و بوی جادو داره. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما چنل رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و برامون کامنت بذارید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.